این دختره جنس شیشه خورده داره. تا دید دارن میان خواستگاری حنا، ما رو پیششون سنگ رو یخ کرد. فکر میکنه هر کاری کنه هیچی بهش نمیگیم. خدایا توبه، نمیدونم این دختر عقل تو کلش هست یا نه. دختر هر چقدر از یه خانواده پایین شهری باشه شعورش هم همونقدر پایینه. شاهنواز، نبینم یه وقت بری دنبالشا. بذار تو خونه مادر بیوش بمونه. ببینم میتونه با 18,000 روپیه اونجا زندگی کنه. اون وقت قدر شوهرش رو میفهمه. سرش به سنگ میخوره. 4 روز دیگه که از غریبی به تنگ بیاد دوباره برمیگرده. شما به چه جرأتی ازش طرفداری میکنید؟ مگه ندیدی حتی احترام خواستگاره خواهرتم نگه نداشت؟ بیچاره نمیتونه پیش کسی سر بلند کنه. واسه دخترم احترام و ارزشی نموند. خواستگارش غیر مستقیم چیزایی بهم گفتن که خجالت میکشم بهتون بگم. شاه میر، هر وقت میری لاهور خیلی منظم برمیگردی. انگار اونجا یه خانم خیلی با کلاس و مرموز هست که وسایلتو میچینه تو چمدونت. شاه میر، راستی کیف پولتو جا گذاشتی یا به منم نگفتی؟ حداقل بهم میگفتی که خجالت زده نشم. شاه میر، دارم باهات حرف میزنم. خب چرا بهم نگفتی کیف پولتو فراموش کردی؟ جلوی مونا خیلی خجالت کشیدم. چی پیش خودت فکر کردی که انقدر خجالت زده شدی؟ من نه، اون چی فکر کرده؟ که چه زن بیخیالیه، شوهرشو با جیب خالی فرستاده سفر. این چیه؟ چرا داری فیلم بچه ها رو میبینی؟ همین جوری دلم خواست. مطمئنم بچه های منم از همین کارا میکنن. امروز بعد یه سال دوباره اومدی؟ در واقع هیچ پیشرفتی دیده نشد و منم فکر کردم درمان دیگه فایده نداره. فایده اگه دیده نشه درمان رو ول نمی‌کنن، دوباره ادامه میدن. خب شوهرم قبلا علاقه‌ای به بچه نشون نمیداد. منم واسه همین درمان رو قطع کردم. ولی الان دوباره میخوام درمان بشم. ولی الان ازت بچه میخواد؟ چیزی در این مورد نگفته ولی میدونم دلش بچه میخواد. خوب شد به موقع رسیدم وگرنه فشارت میافتاد از بس بالا آوردی. واسه همین میگم بهش بگو یه چند وقتی بیا پیش من. وقتی بهش بگی در مورد ازدواج و در مورد بچه نمیتونی تو روش نگاه کنی. واسه چند روز از جلوی چشش دور بمون. حالا بذار دکتر ببرمه چکاپ بشی، بعدنم میتونیم حرف بزنیم دیگه. تو این دکتر رو میشناسی؟ نه شخصا نمیشناسم، ولی چند باری آزرا در مورد این بیمارستان و دکتراش تعریف کرده بود. هر از گاهی میاد اینجا خودش رو چکاپ میکنه. واو، سرنوشت منو ببین. عشق آزرا، شوهر آزرا و الانم بیمارستان آزرا. آزمایش جدیدو که انجام میدم ولی لطفاً به هم بگید طبق آزمایش‌های قبلی میتونم مادر بشم. آره چرا که نه. بیمارای دیگه هم دقیقاً همین جوری بودن. اول شما آزمایش رو انجام بدین بعد درمان رو شروع میکنیم.
میدونین دکتر، برادر شوهر و خواهر شوهرم که ازدواج کردن اونا همشون بچه دارن، فقط من ندارم. شما چرا نگران میشین؟ به خدا اعتماد داشته باشین. گاهی حکمت خدا دیر اتفاق میفته. و آره، برای شوهرتونم آزمایش جدید نوشتم. باید انجام بدن، مهمه. حتما. رسیدیم. تو برو خونه، من باید برم بانک. تو یه چند لحظه با من بیا. دلم خیلی شور میزنه. خودت هم اونجا از دهن دکتر شنیدی که احتیاج به مراقبت دارم. میدونم. واسه همین گفتم امروز از کار مستقیم بیام اینجا. بهت غذات و داروهاتو بدم و بخوابونمت، بعد خونه برم. چرا بهش نمیگی تموم شه بره؟ مرگ یه بار، شیونم یه بار. کیه؟ کی دیگه به هم زنگ میزنه؟ یکی تو، یکی هم زنت. اوه، الان فقط زن من شد؟ یعنی دوست تو نیست؟ دیگه برم که واقعا دیر شد. شب میبینمت. خداحافظ. از کی دارم بهت زنگ میزنم، چرا جواب نمیدی؟ به هم زنگ زده بودی نشنیدم، تو کیفم بود، ببخشید. از کجا میای؟ حالم خوب نبود، رفتم بیمارستان. تو چرا اینجا وایستادی؟ بریم خونه. بریم. مونا، خب چت شده؟ نمیدونم. ضعیف شدم. خیلی حالت تهوع دارم. پس یه دکتر خوب برو لطفاً. باید یه دکتر خوب برم. مونا، این پیرهن مال کیه؟ خب مال دادا شاجه‌یه. اومده بود اینجا، یادش رفت. چه جالب. شاه میرم یه پیرهن اینجوری داره، ولی لاهور که رفته بود جا گذاشته.
آره، این شرکت فقط یه پیراهن دوخته، اونم واسه شاه میره توه. کس دیگه هم نمیتونه بپوشه. چرا ناراحت میشی؟ نکنه تو هم از داداش آجی خوشت میاد؟ نه، اون با دختر مورد علاقه‌اش ازدواج کرد. علاقه دیگه چیه؟ ممکنه تغییر کنه. تو باور داری که علاقه تغییر میکنه؟ علاقه تغییر میکنه اما عشق نه عزیزم. بچه دارن؟ نه، هنوز نه. پس ازش بخواه که زن دومش بشی. شوخی کردم بابا، خدا نکنه اینجوری بشه. من همیشه دعا میکنم که یه مرد خوب و کامل بیاد تو زندگیت. حالا اینا رو بی خیال. تو بگو چطور شد اومدی اینجا؟ رفته بودم پیش دکتر. پیش دکتر چرا؟ دوباره درمانو شروع کردم. آزرا، حواست کجاست؟ وقتی این درمانو شروع میکنی به خاطر هزینه‌اش دعوات با شاهمیر شروع میشه. بعدم میای پیش من و شروع میکنی به گریه کردن. نه، اینجوری نمیشه. من تو چشمای شاهمیر علاقه به بچه رو دیدم. چطور؟ دیشب که از لاهور اومده بود نشسته بود پای لپتاپش و عکسای بچه ها رو میدید. از اونجا فهمیدم دیگه دلش بچه میخواد. حالا میبینی منو درمان میکنه، اونم با ذوق و شوق. برات شام بیارم؟ نه، چرا نه؟ چون که غذا خوردم با یکی از دوستان. میشه لامپو خاموش کنی؟ میخوام بخوابم. گوش کن، میخوام یه چیز مهم بهت بگم. اما من فکر نمی کنم حرف خیلی مهمی داشته باشی که بگی. من امروز رفته بودم پیش دکتر. کی؟ دیدی خوابت پرید؟ معجزه بچه است دیگه. یعنی چی؟ یعنی من دوباره درمانو شروع کردم. تو هم به جیبات یه تکونی بده. اما چرا؟ چون که من تو چشمات عشق به بچه رو دیدم. آزرا گوش کن ببین چی میگم. اولا که نیازی نیست از چشمای من چیزی بخونی و دوما من همچین علاقه ای ندارم. باشه؟ شاهمیر، الان که بچه میخوای به خاطر من پنهونش نکن. دکتر بهم گفت اگه درمانو شروع کنی نتیجه میده. حالا باید آزمایش بدیم. بگو کی وقت بگیرم که بریم پیش دکتر. چی؟ من؟ دوباره آزمایش بدم؟ چند ماه پیش مگه آزمایش ندادیم؟ همه چی مشخص شد؟ ولی دکتر گفت که دکترت بره به جهنم. برو به همون دکترت بگو من خوبم، سالمم، نه به آزمایشی نیاز دارم، نه به نتیجه‌ای، نه به درمانی. فهمیدی؟ هر کاری میخواد با تو انجام بده، نه من. چراغو خاموش کن، میخوام بخوابم. خاموش کن، بخواب دیگه. بخواب دیگه لطفاً.
بفرما صابونه. صابونه بخور بعد برو. نه باید برم، دیرم شده. صبر کن. مگه چی گفتم که اینقدر ناراحت شدی؟ گفتم بذار برم. شاه میر، فقط یه چیزی رو به هم بگو. نگام کن. تو بچه دوست نداری؟ واقعا بچه نمیخوای؟ شاه میر، من میدونم که میخوای. لطفاً همکاری کن. دکتر گفت یه مشکلاتی هست اما با درمان حتما درست میشه. باشه تو اگه نمیخوای درمان کنی نرو، ولی بذار من برم پیش دکتر. لطفاً لااقل بهم پول بده. فقط یه بار میگم خوب گوش کن. من واسه این چیزای الکی پول ندارم. و یه حرف دیگه ازت خواهش بکنم، من نه ازت بچه میخوام و نه هیچ چیز دیگه. فقط یه خورده آرامش بخوام. میذاری یا نه؟ اگه میگی نه دیگه خونم نمیام. بگو بیام یا نه. یه چیز دیگه نبینم دوباره حرف از درمان من بزنی. هیچ وقت. کسی هم نیست لااقل این لباسامو بشوره. آزرا، بله. گریه کردی؟ نه خیر. خوب شد نه؟ پسر من گشنه و تشنه و با عصبانیت از خونه میزنه بیرون، ناراحتی و تو خودش میریزه ها؟ بعد تو هر بار میای حرف درمانو پیش میکشی و رو زخمش نمک میپاشی. ما که دندون رو جگر گذاشتیم و اینو قبول کردیم. اما اگه از دل یه مرد یه بار آرزوی بچه بیرون بره، دیگه به این آسونیا بر نمیگرده. واسه همین اگه عیب از زنه باید سکوت کنه و ازش بگذره، نه اینکه هر بار این دردو به روی مرد بیاره. مامان، حداقل اتاقمو تمیز کنین. نه کسی لباسمو میشوره، نه اتو میزنه، نه یه لیوان چای میخورم، نه صبونه. از وقتی مسکان رفته مثل بیکسا شدم من. این حنا کجاست؟ بهش بگو یه صبونه برام بیاره. پسرم زنده داشت صبونه درست کرده. آزرا، دخترم صبونه رو بذار روی میز. بیا صبحونتو بخور. بیا صبحونه بخور. اینو بده، خودم برات اتو میزنم. کمرم هم انقدر درد میکنه که از دیشب تا حالا 10 تا قرص خوردم اما بازم خوب نشده. بشین صبحونتو بخور. مادر جون. بله دخترم. بدینش، من اتو میکنم. زنده باشی دخترم. مامان، چرا به آزرا میدین؟ حنا کجاست؟ پسرم، آزرا که غریبه نیست. اگه از زنده داشتت خجالت میکشی، از دختر دایت خجالت نکش. مامان، حنا کجاست؟ پسرم امروز خیلی ورزش کرده، خسته شده، خوابیده. حالا لازم نیست تو انقدر بهش سخت بگیری. 1-2 روز اینجا مهمونه، بعدم میره خونه خودش. خدا میدونه اونجا بتونه اصلا یه خواب خوب و راحت داشته باشه یا نه. حالا تو صبحونتو بخور، بیدار بشه بهش میگم اتاق داداشش رو تمیز کنه و لباساشم بشور و اتو کنه. بخور، واسه هر چیزی عصبانی نشو.
دخترم برو شیر بچه رو بده، داره ضعف میکنه. فکر کنم دیگه شوهرت عصبانی نباشه. یه زنگ بهش بزن. اون عصبانی نبود، من بودم. ببین عزیزم، عصبانیت زن مهم نیست. خیلی از شوهرها هستن هر روز زنشون رو میزنن، اما زنی که زندگیشو میخواد شوهرشو میبخشه. فقط 4 روزه که اومدم. فکر کنم ازم خسته شدی. اینطوری نیست عزیزم، قدمت رو چشمم. اما دخترها بعد از ازدواج خونه خودشون راحت ترن. عزیزم ببین، چند روزه بچت مدرسه نرفته، شیر خشک اونم تموم شده. تو هم یواشکی همش گریه میکنی. با شوهر لج کنی دخترم، ولت میکنه میره. تو و بچه هات به سایش نیاز دارین عزیزم. چه شوهری که برای خوشحالی خانواده‌اش زنش رو تحقیر کنه و تو اتاق معذرت بخواد؟ به خاطر بچه خواهرش رو مادر بچه‌اش دست بلند کنه؟ خودش میدونست که تقصیر خواهرزادشه، اما بازم منو زد که پسر و داداش خوبی باشه. زدن من آسونه چون پشتم هیچ کس نیست. هرچی هم بگی من از خونه نمیرم. اگه زیاد به این فشار بیاری منم زهر میخورم. مسکان، زندگی تو چطور میگذرونی؟ خب من تو مدرسه محله کار میکنم. شیرازم میبرم همونجا. و کوچیکه؟ تو مواظبش باش. چرا بچه‌هاتو با داشتن پدر یتیم میکنی؟ میخوای بچه تو این مدرسه کوچیک درس بخونه؟ آره، قبلا هم مثل یتیما بودم. تو معلمی میکنی، مدیریت نمیکنی، نهایتاً 8000 تا به تو پول بدن. چطور پس زندگیت برمیای؟ نه به آزمایشی نیاز دارم، نه به نتیجه‌ای، نه درمانی. فهمیدی؟ هر کاری میخواد با تو انجام بده، نه من. دیگه نشنوم تکرار کنی. ولی من خودم رو درمان میکنم. فقط یه بار میگم خوب گوش کن. من واسه این چیزای الکی پول ندارم. و یه حرف دیگه، ازت خواهش میکنم، من نه ازت بچه میخوام و نه هیچ چیز دیگه. فقط یه خورده آرامش میخوام. میذاری یا نه؟ اگه میگی نه دیگه خونم نمیام. بگو بیام یا نه؟ دوستم مونا زنده باشه از اون میگیرم. آزرا گوش کن چی میگم. اول اینکه نیازی نیست از چشمای من چیزی بخونی و دوما من همچین علاقه این ندارم. باشه؟ ولی من بچه میخوام. این عابده و حنا تا اسم کارو شنیدن به بهانه خرید زدن بیرون. مادر جون، بله دخترم. کجا داری میری دخترم؟ من یه سر میرم خونه مونا، کارش دارم. دخترم بعدن میتونی بری اونجا، اول به من کمک کن. اتاق شاهنوازم که باید تنهایی تمیز کنم، این لباسارم باید بشورم. میدونی که پیری و 1000 عیب و علت همه جام درد میکنه. ای خدا از اون مسکان خیر ندیده نگذره. چی فکر کرده؟ که من با پاهای خودم میرم میارمش؟ آخه من چه نیازی به اون دارم؟ وقتی خدا عروس به این خوبی به هم داده، چرا به غریبه ها نیاز داشته باشم؟ بدینش به من، خودم لباسا رو میشورم. شما قندتون بالاست. آره. خودتون رو ناراحت نکنی. آی دخترم، منو خوشحال کردی، خدا هم تو رو خوشحال کنه. ببین آزرا، داری ثواب میکنی، ثواب.
تو این شرایط سخت به هم کمک کن که شاه نوازم نره دم خونه اونو پیشش سرخم کنه. شما برین استراحت کنین. آره کمرم درد میکنه. آفرین دخترم. اینقدر الکی آزرا رو دعوا کردم که شب تا صبح گریه میکرد. اینقدر گریه کرد که صبح بیدار شده بود حالش داغون بود. واسه همین نتونستم بگم. به خاطر اشکش انقدر ناراحتی؟ اگه همه چی رو بهش بگی باید خیلی گریه کنه. نکنی میخوای منو بچه‌مو ول کنی؟ مونا چند بار بهت گفتم از این حرفو نزن. خودت که میدونی به مغزم هم خطور نمیکنه. هنوز داری اتو میکنی؟ بسته دیگه تمومش کن. الان شاهمیر میاد. شاه نوازم که اومده. شاهمیر میخواد بگه چرا زنم این کارو کرده، اون یکی هم میخواد بگه چرا زن داداشم این کارو کرده. نمیدونم حنا کدوم گوریه. خوبه میدونه که صبح داداشش چه علم شنگه‌ای به پا کرد. آدم باید خودش بفهمه. حنا الان باز قور میزنه که هیچ کس به فکرم نیست. اینم که عین خیالش بله. نیست. کدوم گوری بودی؟ سریالم الان شروع میشه، میخوام ببینم. زود بگو چی شده. همش سریال میبینه. یالا لباس داداشتو اتو کن. همش که تموم شده، حالا یه دونه چه فرقی داره؟ دهانتو ببند. خیلی فرق میکنه. چرا تو نمیفهمی؟ صبح خیلی عصبانی بود. بی خودی از من عصبانیه. به خاطر من زن داداشو بیرون نکرده که، به خاطر اونی که رو زنش دست بلند کرده. پس بگو همون بیاد کاراشو بکنه. آبجی آب در رو صدا بزن. تو ساکت نمیشی نه؟ نمیخوای ساکت چی؟ یالا اتو بزن بعدم براش چای ببر. فقط یه کار میکنم، یا اتو یا چایی. حالا خودت بگو کدومشو انجام بدم. اتو بزن. برین اونور. بعدش هم تمیز میذاریش توی کمد داداشت. آزرا دخترم یه لیوان چای درست کن. بده حنا براش ببره. خب الان باز ناراحت میشه، به من 1000 تا حرف میزنه، اینم دعوا میکنه. الان سریالم تموم میشه. برو اونور. حداقل از یه کار یاد بگیر تو این زندگی. اینو چجوری میخواد سر کار بپوشه؟ درست انجام میدم دیگه. صافش کن. پسرم حقوقتو گرفتی؟ بله. پسرم این بار پول بیشتری نیاز دارم. تو بله برون حنا باید واسه داماد انگشتر طلا بگیریم.
الانم که زن و بچت نیستن، خرج زیادی نداری. هنا، لباسای داداشتو اتو زدی؟ آره مامان، تموم شد. میدونی که تو خونه چقدر گرمه. دخترم، خواهرها باید به برادرشون تو کار کمک کنن. حالا برو واسه داداشت یه چایی بیار. باشه، الان واسهتون میارم. اول اینو بذارم تو کمد. آره، آفرین دخترم، بذار بعد چایی بیار. پسرم، کی بریم؟ خرید انگشتر. مامان چند روز دیگه صبر کن، پاداش میگیرم بعدش میریم. پس حقوقتو چی کار میکنی؟ شاهنواز، یه روپیه هم بهش نمیدی گفته باشم همون جوری که دست بچه ها رو گرفته و خودش رفته همون جوری هم خرجشونو بده. اگه تو پول بهش بدی یا براش بفرستی دیگه بر نمیگرده. یادت باشه همونجا میشینه و خرج میکنه. نکنه زنگ زده و ازت پول خواسته. ها؟ داروهاتو خوردی؟ یادت رفته خودت به هم دادی و رفتی. پس چرا حالت خوب نیست؟ چی کار میکنی؟ نمیبینی دارم چی کار میکنم؟ بهش بگو تلاشتو بکن. یالا همین الان همشو بهش بگو و بیا پیشم. یه نفس همشو بگو. هیچی نمیتونه بگه جز گریه. میشه لطفاً چراغا خاموش کنی؟ میخوام بخوابم. آزرا چته تو؟ نمیبینی دارم کار انجام میدم؟ میخوام بخونم. خوابیدم خاموش میکنم. تو بخواب. شب بخیر. گفتی بهش؟ چرا جواب نمیدی؟ امشب باید بهش بگی. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. میدونم الان خیلی حالت خوب نیست. حرفا ممکنه ناراحتت کنه اما من مجبورم. به جز تو کسی رو ندارم. من یکم پول لازم دارم. نمیتونم به شاه میر بگم.
اگه ازش بخوام بازم دوام میکنه. به مادر جونم بگم ناراحت میشه. تو که میدونی واسه آزمایش باید حداقل 10,000 روپیه پرداخت کنم. میدونم که قرض قبلی تو هم پس ندادم، ولی بهت قول میدم که همه بدهیمو خیلی زود بهت برگردونم. اما فعلا کمکم کن لطفا. آزرا اگه پول داشتم حتما کمکت میکردم. ولی مونا فقط 10,000 روپیه میخوام. اینقدر رو که داری؟ ندارم. یه سری چیزا نیاز دارم. چجوری حلش کنم؟ چرا گریه میکنی؟ چی شده ها؟ ببخشید واقعا نمیتونم کمکت کنم. چی کار میتونم بکنم؟ پولی که پیشم هست همشو خودم نیاز دارم. باشه عزیزم، نگران نباش، مشکلتو حل کن. خیلی معذرت میخوام. خودم یه کاریش میکنم و آزمایشو میدم، تو نگران نباش. باشه؟ خونم خیلی به هم ریخته است. تو فقط مواظب خودت باش. من خودم همه جا رو تمیز میکنم. مرسی. زودتر خوب شو. این لباسا رو چیکار کنم؟ میخوای بپوشی؟ نه نمیپوشم.